آیا تا به حال جایی رو تصور کردی که هیچ صدایی شنیده نشه؟ نه صدای پرنده، نه صدای قلب خودت، نه صدای هیچ چیز دیگه. آره، عجیبه. توی رشته کوههای هیمالیا جایی در نپال وجود داره که اسمش دره سکوته. جایی که حتی کوهنوردان با تجربه از هم واسه فرود به اونجا واهمه دارن. گزارشگرا میگن وقتی وارد این دره میشی تمام صداها قطع میشن. نه به خاطر سکوت، بلکه انگار صداها بلعیده میشن. هیچ وسیله ضبطی هم نتونسته تا حالا چیزی رو ضبط کنه. محققان معتقدند وجود ساختارهای سنگی و خاص جریان مغناطیسی باعث خفه شدن صدا میشن، ولی مردم محلی اعتقاد دیگه ای دارن. اونا میگن این دره نفرین شده است و محل خواب ارواح باستانیه و هر صدایی که در اون شنیده به یه دنیای دیگه ای کشیده میشه. به نظر شما کدوم واقعیت داره؟